هممون روی یه سنگیم که توی فضا شناوره. اسم این سنگ کره زمینه که اکثرا از آب تشکیل شده. ولی چجوری اینجاییم؟ چی شد که اینطوری شد؟ چطور اتفاق افتاده؟ خیلی سال پیش، در واقع هیچ وقت و در این حال الان هیچ کجا نیست. کی؟ هیچ وقت. کجا؟ هیچ جا. همون جوری که گفتم اتفاقی نیفتاده. هیچ وقت هیچ کجا نیست. به خاطر همین همه جا هست. اینقدر همه جا هست که احتیاجی به مکان و زمان نیست. از دانشمون در زمینه ریاضی، فیزیک، شیمی و ستاره شناسی میتونیم استفاده کنیم و ببینیم کیهان در گذشته چجوری بوده. زمانی که به قوانین فیزیک تسلط داریم میتونیم ساعت رو برعکس بچرخونیم و به نقطه صفر برگردیم. در آغاز نزدیک 13.8 بیلیون سال پیش تمام فضا، همه مواد و تمام انرژی کیهان شناخته شده به صورت فشرده داخل یک محیطی بود که سایزش تقریباً اندازه 1 تریلیون سر یک سوزن بود. توی این محیط درجه حرارت اونقدر بالا بود که نیروهای اساسی طبیعت که شامل جاذبه، نیروی اتمی ضعیف و قوی و الکترومگنتیک میشن و مجموعاً کیهان رو توصیف میکنن به صورت یک نواخت بودن. به دلایل نامعلوم این کیهان کوچک شروع کرد به بزرگ شدن. در این موقع حرارتش 10 به توان 30 کلوین و عمر کیهان 10 به توان -43 ثانیه بود. کیهان به مرور زمان بسط داده شد و خنک شد. وقتی حرارت کیهان به تدریج کاهش پیدا کرد، نیروی جاذبه از بقیه نیروها جدا شد و بعد از اون نیروی اتمی قوی، سپس نیروی الکترومگنتیک و در نهایت نیروی ضعیف اتمی از هم جدا شدند و 4 نیروی اساسی طبیعت رو به وجود آوردن که همراه بود با انتشار عظیم انرژی که باعث گسترش سایز کیهان شد. گسترش سریع کیهان ماده و انرژی رو در سراسر کیهان گسترش داد و صیقل داد. کیهان اونقدر داغ بود که انرژی فوتون‌ها بی اختیار تبدیل به ذرات جفت ماده و ضد ماده می شدن که بلافاصله همدیگر رو خنثی می کردن و به حالت فوتون انرژی دار برمیگشتن. به دلایل نامعلوم تعادل ماده و ضد ماده به هم میریزه و در نتیجه مقدار ماده یک مقدار کمی بیشتر از ضد ماده میشه. به ازای هر 1 بیلیون ذره ضد ماده 1 بیلیون و 1 ذره ماده به وجود میاد. اقیانوس فوتون‌ها به مرور زمان یواشتر شد از لحاظ حرکتی و به جایی رسید که دیگه از فوتون‌های موجود جفتای ماده و ضد ماده بی اختیار به وجود نمی اومدن. در نتیجه جفتای ماده و ضد ماده نابود شدن و در نهایت به ازای هر 1 ذره ماده 1 میلیون فوتون در کیهان به جا موند. بعد از نابودی در یک دوره 3 دقیقه‌ای پروتون‌ها و نوترون‌ها سرهم شدند و ساده ترین ساختار هسته‌ای اتم رو به وجود آوردند. در همین حال الکترون‌ها هم در اطراف مشغول چرخیدن بودند ولی نمیتونستن جزوی از هسته‌ها باشن چون که حرارت کیهان همچنان خیلی بالا بود. زمانی که کیهان سردتر شد و دماش تقریباً اندازه دمای شومینه شد، حرارت الکترون‌های پراکنده آرومتر شد تا زمانی که تحت تاثیر نیروی هسته‌ها قرار گرفتن و ساختار اتمی هیدروژن، هلیوم و لیتیوم رو به وجود آوردن. این سه تا سبکترین عناصر کیهان هستند. در این نقطه از زمان کیهان برای اولین بار اجازه میده که نور ازش عبور کنه که باعث میشه نورهای مرئی توش قابل مشاهده باشن و این فوتون هایی که آزادانه به هر جهت حرکت میکنن امروز هم به عنوان پس‌زمینه مایکروویو کیهانی قابل مشاهده هستن. طی 1 بیلیون سال اول کیهان به گسترش یافتن و خنک شدن ادامه داد. در این حال مواد زیادی در نقاط مختلف متراکم شدن که بهشون امروز میگیم کهکشان. نزدیک 100 بیلیون کهکشان شکل گرفت. هر کدوم شامل صدها بیلیون ستاره بودن. در هسته‌هاشون پروسه ترمونوکلیر فیوژن اتفاق میفته. ترمونوکلیر فیوژن یعنی ادغام شدن 2 تا هسته در اثر حرارت یا سرعت زیاد.
اون ستاره‌هایی که حجمشون مینیمم 10 برابر حجم خورشید بودن، در مرکزشون فشار و دما به حدی میرسید که بتونن مواد سنگین‌تر از هیدروژن تولید کنن، از جمله موادی که بعدها سیاره‌ها و زندگی رو تشکیل خواهند داد. این عناصر تا مدت‌ها داخل ستاره‌ها محبوس می‌موندن تا زمانی که ستاره‌ها منفجر می‌شدن و مواد غنی شده شیمیاییشون در سراسر کیهان پخش می‌شد. بعد از 8 بیلیون سال غنیسازی به این شکل یک ستاره ناشناخته در یک ناحیه ناشناخته به دنیا اومد که توی یک کهکشان ناشناخته بود که در یک جای ناشناخته کیهان بودش. اسم این ستاره خورشیده. در طی شکل‌گیری سیستم ستاره‌ای خورشید، ابر گاز که خورشید اونو به وجود آورده بود حاوی عناصر کافی بود تا بتونه یک سیستم ستاره‌ای با هزاران سیارک و بیلیون‌ها ستاره رو به وجود بیاره. مدت چندین میلیون سال به علت برخوردهای زیاد و مکرر شهاب سنگ‌ها و بقیه اجسام آسمانی و تاثیر ماندگار اونها، سطح سنگی کره زمین تبدیل شده بود به موکتی از جنس مواد مذاب که این مسئله از تشکیل ترکیب‌های پیچیده مولکولی جلوگیری می‌کرد. برخی از این اجسام آسمانی و شهاب سنگ‌ها با خودشون آب به زمین آوردن. به مرور زمان انبوه مواد موجود در منظومه شمسی کمتر شد و در نتیجه سطح سیاره زمین فرصت خنک شدن رو پیدا کرد. کره زمین در فاصله‌ای از خورشید قرار گرفت که آب به صورت مایع توش جریان داشته باشه. اگر زمین نزدیکتر می بود به خورشید، آبش بخار می‌شد و اگر دورتر می بود، آبش یخ می‌زد. در هر دو سناریو زندگی به صورتی که امروز روی زمین می‌بینیم وجود نمی‌داشت. بخاری که روی سطح کره زمین وجود داشته شروع می‌کنه به بارش و کل زمین و آب فرا می‌گیره. در اثر فوران چند تا آتشفشان سطح کره زمین به وجود میاد. اولین نشانه‌های زندگی در آب خودشون نشون میدن که اینو در قسمت دوم بهش میپردازیم. خیلی ممنون که وقتتون رو گذاشتین این ویدیو رو دیدین. این اولین ویدیویی بود که میسازم. خیلی دوست دارم بدونم که نظرتون چی بود راجبش، واسه همین توی کامنت نظراتتون رو بنویسید. اگه جالب بود واسهتون لایک کنید و با دوستاتون به اشتراک بذارید. برای ویدیوهای بعدی هم از طریق کانال یوتیوب و آپارات و صفحه اینستاگرام میتونید من تعقیب کنید. بدرود.